سلام علیکم رفیق. سلام علیکم. با فکرم که شناختی رفیق کماندیر. بچه ها جا بیا. دایی کل آبازی کردن ممکن است. برو اینجا برو. سلام علیکم. حاضیت در همینجا غرق شوی کی تیره نجات میتیم؟ برای آبازی کردن حوزه مخصوص هست که به خطری شما را تامین کرده. اونجا برین آبازی کنین. بگی لباستا جمع که تیز خونتون. سلام علیکم. رفیق کماندیر شما خوب؟ این فرزند رفیق ما چیکار کرد که آبازی کنیش نمونده؟ در این کل آبازی کردن قطعیاً مانعه. شما کجا را نگاه میکنید که همینجا در غرق شود؟ در سین سال کودکان ما در لب کانال آبازی میکنیم. سال‌ها میزیم آبازی میکردیم. یعنی چی غرق نمیشه؟ غرق شد ما خودمون همین جایی. اکا میشین دودار میشین اینجا منطقه ماه. در این کل آبازی کردن قطعیاً مانعه. برای آبازی کردن حوزه مخصوص هست که به خطری همه را تامین کرده گیم. سلامت باشید. خیلی آبازی کردن چی نیست؟ نخواهدم همین خجا غرق شد. شناختم. رفیق کماندیر همون جای حادثه که بعد فرزند ما غرق شد. ما با کمک شما نیاز دارم. ما هیچ وقت با ضرر جامعه گپ نمیزنیم. حاضی از همین حادثه خبردار کردم. همونجا رفتیستم. چی رفته؟ رفیق کماندیر یک مسئله دیگه. غرق شوی فرزند مرا با نوار گرفتن در شبکه اجتماعی پرتافتن. اگر علاج باشه هموارم پاک میکنم. مادرش میبینم. خواطر نشوید. این طرف مسئلهش حل میکنیم. باز با جای حادثه بریم. رفتیم. والدین عزیز، کودکان خود را به نظارت نگذارید.